تو لحظه انتشار این ویدیو رقابت ثروتمندترین آدم روی زمین بین 3 نفره: ایلان ماسک، جف بزوس و برنارد آرنو. هر کدوم چیزی حدود 200 میلیارد دلار ثروت دارن. اگر یه شهروند آمریکایی که خیلی بیشتر از یه شهروند ایرانی درآمد داره سالی 50,000 دلار درآمد داشته باشه، باید بیشتر از 4 میلیون سال کار کنه تا به ثروت آقای ایلان ماسک برسه. یعنی اگر آقای ماسک بخواد میتونه 133 تا برج خلیفه بسازه، یا به هر خانواده تو ایران یه 206 هدیه بده، یا یهو بره نایک و استارباکس رو یه جا با هم بخره. این رقم اونقدر بزرگه که کل تولید داخلی ایران تو 6 ماهه اخیر نزدیک به همین عدده. ولی همین ایلان ماسک در مقایسه با منسا موسا فقیر محسوب میشه. یه جور دیگه بگم، اگر مارک زاکربرگ و بیل گیتس و مسی و کریستیانو رونالدو همه پولاشونو بذارن رو هم، بازم به منسا موسا نمیرسه. میشه گفت همه توافق نظر دارن که منسا موسا ثروتمندترین انسان تاریخ بشره. حاکم یه بخشی از آفریقا که تو مرزبندی امروزی شامل یه قسمتایی از سنگال، موریتانی، مالی، بورکینافاسو، نیجریه، گامبیا، گینه بیساو، خود گینه ساحل عاج میشد. و این توضیح هم همین اول بدم که منسا لقب پادشاه‌های امپراتوری مالی بوده و جزء اسمش نیست، چیزی مثل شاه موسی. و حتی پادشاه شدنش هم یکم اتفاقی بوده. داستان از این قراره که حاکم وقت مالی محمد ابن قو کنجکاو بوده که اون ور اقیانوس آتلانتیک چه خبره. این قضیه مال حدود 200 سال قبل از قضیه کریستوف کلمب و کشف آمریکاست. ایشون بعد از اینکه 200 تا کشتی میفرسته و هیچ کدوم برنمیگردن، تصمیم میگیره 2000 تا کشتی بزرگتر بفرسته و خودش هم باهاشون بره که دنیاهای جدید رو کشف کنه. بعضیا معتقدن که اتفاقا به آمریکا هم رسیدن که اون قصه های خودشو داره. اگر دوست داشتید در موردش صحبت کنین حتما تو کامنت ها بگین تا یه قسمت هم به اون اختصاص بدم. به هر حال هر اتفاقی افتاد، موسی بن ابیبکر همون منسا موسی جای محمد زمام امور رو به دست گرفت تا وقتی که محمد از سفرش برگرده. هیچ وقت هم برنگشت. هر جوری که بوده، نوه عموش که همون موسی مورد نظر ماست به پادشاهی میرسه و تو اوایل 20 سالگی حدود سالهای 1310 میلادی موسی منسا میشه. موسی با چند تا حرکت وضعیت رو از این رو به اون رو میکنه. 24 تا از شهرهای مهم مناطق اطراف رو میگیره و امپراتوریش رو بزرگ میکنه. یکی از مهمترین این شهر تیمبوکتو بوده که به خاطر دسترسیش به دریا یکی از مهمترین شهرهای دنیا برای تجارت عاج و طلا و نمک و برده بوده. منسا موسی سیستم مالیاتی رو تو مناطق تحت حکومتش راه میندازه که تو اون منطقه سابقه نداشته و ثروتش رو باز هم بیشتر میکنه. با این حال مهمترین عاملی که اونو تبدیل به ثروتمندترین مرد تاریخ میکنه معدنای غنی طلا و نمک مالی بوده. بله، همین نمک خوراکی. نمک تو دوره باستان خیلی اهمیت داشته، به طوری که یه جاهایی میتونستی هم وزنش طلا بگیری. نمک علاوه بر این که غذاها رو خوشمزه میکنه، یه بخش حیاتی از رژیم غذایی ماست. ما عملاً بدون نمک میمیریم. از اینا گذشته برای نگه داشتن مواد غذایی قبل از اختراع یخچال نیاز به نمک داشتن. در مورد طلا این رو هم اضافه کنم که میگن نصف طلاهای تو اون دوره از اونجا میومده. به این ثروت عظیمی که از این دوتا منبع میومد این رو هم اضافه کنی که مالی به خاطر موقعیت خوبی که داشت راه ارتباطی با شمال اروپا و حسابی پر رونق بود. همه اینا برای منسا موسی ثروت افسانه‌ای به همراه میاره. منسا مسلمون بود و طبق چیزی که از جهان اون دوره میدید اروپا داشت هرچه بیشتر تو قرون وسطا پیش میرفت. از اون طرف مسلمونا تو درخشان ترین دوره تاریخشون بودن. پس رمز پیشرفت رو تو اسلام دید و از اونجایی که مسلمون سفت و سختی هم بود، وقتی میبینه استطاعت مالی رو پیدا کرده و بهش واجب شده به سفر حج میره. منتها یه تفاوتی بین سفر ثروتمندترین آدم تاریخ با بقیه هست و این سفر واقعا فرق داشت. اون کاروانی که منسا موسی رو همراهی می‌کردن بیشتر از 60,000 مرد و زن بودن، بیشتر از 100 تا فیل، بیشتر از 80 تا شتر، بیشتر از 500 نفر نگهبانای شمشیرزن ماهر از این کاروان نگهبانی می‌کردن و برای همه اینها برای یه سفر 2 ساله غذا و آب و مایحتاج هم با خودشون داشتن و برای همچین سفری یه کمی هم پول برداشته بود که مخارجش رو بتونه پرداخت کنه. البته باز هم تو مقیاس منسا موسی. تخمین زده میشه که 21,000 کیلو طلا با خودش برده بود. اما ممکنه بپرسین که اینا رو چطور میبرد؟ باید بگم که 16,000 برده برای این کار برده بودن. میگفتن ته این کاروان رو چشم نمیدیده، ولی همه حتی برده ها لباسای ابریشمی ایرانی
معدنی زربفت تنشون بوده. حتی ادوات فیله و شترها طلایی بوده. وقتی به حاکم قاهره میرسه 50,000 دینار طلا به عنوان پیشکش برای حاکم اونجا میفرسته. یه چیزی نزدیک 18 میلیون دلار به پول امروز. یه قصری هم بهش میدن که تو این مدت اقامتش تو قاهره بهش بد نگذره و اینجاست که آوازش تو دنیا میپیچه. تو نقشه‌هایی که از اون دوره تو اسپانیا پیدا شده، منسا موسا و امپراتوریش برای اولین بار به نقشه‌ها اضافه شده. تو این سفری که از غرب آفریقا به عربستان داشتن، از مقدار طلایی که خرج کردن، طلا تا سالها بعد تو قاهره و مکه و مدینه که تو اون دوره شهرهای بزرگ و مهمی هم بودن بی‌ارزش شده بود. برای اینکه بهتر درکش کنیم، باید بدونیم که مهمترین محل خرید و فروش طلا تو دنیا مصر بوده. آدم‌ها از همه جای دنیا به قاهره می اومدن که طلا بخرن. باید به این هم توجه بکنیم که مزیت اصلی طلا کمیابی اونه و همینه که باعث میشه ارزشمند بشه و تو معاملات ازش بشه استفاده کرد. حالا منسا موسا ثروتمند و دست و دلباز اومده قاهره، 3 ماه هم مونده، با ولخرجیاش طلا رو تو این منطقه زیاد کرده. هر چیزی که زیاد بشه قیمت و ارزشش رو از دست میده. برای طلا که همه معاملات اون دوره باهاش انجام میشده، در واقع حکم بی‌ارزش شدن پول و ایجاد یه تورم وحشتناک تو اون منطقه رو داشته. مخصوصا که فروشنده‌های محلی هم که یه سری توریست پولدار دیدن، کشیده بودن رو قیمت جنساشون رو حسابی بازار به هم ریخته بود. خیلی مختصر بخوام بگم، ایشون انقدر ثروتمند بود که فقط حضورش اقتصاد این منطقه بزرگ و مهم رو فلج کرد. تو این سفر یه کارهای جالبی هم انجام داد. مثلا هر جمعه هر جایی که رسید یه مسجد ساخت. فکر کنید توی سفر 2 ساله هر هفته یه مسجد. وقتی داشت از سفرش برمیگشت، با خود شاعر و معمار و هر چی آدم حسابی میتونست برگردوند به سمت امپراتوریش که الان دیگه تو دنیا اسم و رسمی پیدا کرده بود. جالبه بدونین یکیشون هم نوه پیامبر اسلام بوده. حتی بعضیا میگن هدف منسا موسا از این سفر تبلیغاتی بوده که اگر اینطور بوده هم به منظورش رسیده. تو راه برگشت از سفرش تا میتونست مدرسه و مسجد ساخت. البته یه مورد بوده که بهش توجه ویژه‌ای داشته، همون تیمبوکتو، همون شهری که صحبتش رو کردیم. منسا موسا میخواست این شهر رو تبدیل کنه به مهمترین مرکز تجاری، مذهبی، علمی، اسلامی، هر چیزی که فکرش رو بکنید. برای ساخت این مسجد توی این شهر 200 کیلوگرم طلا پرداخت میکنه که هنوزم پاورجاست. اسمش هم اینه. من که نمیتونم بخونم، شاید شما بتونید. تو شهر تیمبوکتو تصمیم به ساخت دانشگاه هم میگیره. همونجوری که تا الان حد زدیم، اینم تو مقیاس منسا موسا یکی از بزرگترین دانشگاه‌های جهان تا اون موقع. یه دانشگاه میسازه که 25,000 تا دانشجو داشته. تصور کنید چه تشکیلاتی لازمه برای همچین دانشگاهی. کتابخونه‌اش بیشتر از 1 میلیون جلد کتاب داشته، از کتابخونه اسکندریه هم بزرگتر. یه عده رو بورسیه میکنه برن مراکش و علوم جدید رو یاد بگیرن و با خودشون به مالی بیارن. اینکه منسا موسا چقدر ثروت داشته سوالیه که به همین راحتی نمیشه جواب داد. اسناد تاریخی فقط در مورد ثروت غیرقابل توصیف صحبت میکنن. اگر خیلی دلتون میخواد عددش رو بدونین، تخمین ها اینه که به پول امروز حداقل 400 میلیارد دلار ثروتش بوده. اندازه تولید ناخالص داخلی کشوری مثل نروژ، 2 برابر ثروتمندترین فرد حال حاضر دنیا، همون ایلان ماسکی که صحبتش رو کردیم. اینم گوشه ذهنتون داشته باشید که اون موقع مجموعاً ثروت کمتری نسبت به الان وجود داشته. البته اینم باید در نظر گرفت که حاکم یه قسمت وسیعی از آفریقا بود. زمینش یه طرف بزرگترین معدن‌های طلایی اون دوران رو داشت. توی منابعی دیدم که حتی صحبت از 700 میلیارد دلار یا بالاتر می‌کردن. البته منابعی هم دیدم که میگفتن این ثروتی که برای منسا موسا توصیف میشه بیشتر از ثروت اون دوره است. حساب کتابش جور در نمیاد. که به نظرم تو این مورد به خصوص اینا مطرح نیست. عملاً ثروت منسا موسا نامحدود بوده. اونقدر ثروت داشته که میتونسته هر کاری رو هر لحظه‌ای دلش خواست انجام بده و خیلی اعداد و ارقام مطرح نیست، چون با اختلاف زیادی هم اوله. هرچند این پرونده رو اینجا میبندیم، خوشحال میشم که اگر سوالی در مورد منسا موسا دارید تو کامنت ها بپرسید تا دنبال جوابش بگردیم. و اگر تا اینجای ویدیو رسیدید ازتون ممنونم. لایک و زنگوله و سابسکرایب خیلی کمک میکنه.